بازیا زنان ایران، آنوشا. جست خوب بودن میگیرین؟ سن 15 سالم که بود از خانوادم جدا شدم. توی آمازون پکیج دلیوری میکردم. چشماتون یه حالی شد. دوست دارین راجبش حرف بزنین؟ من تو 7 شهر بزرگ دنیا تا زندگی کردم. از صفر ساختم، دوباره بیلد کردم. یا سفید پوست داریم یا سیاه پوست یا خاورمیانه‌ای و خاورمیانه‌ای یا درصد بسیار کمی از سهم بازار رو دارن. یه ایده خیلی خوب داشتم. همون موقع تو سوره نذاشتم من این فیلمو بسازم. یعنی خودتون رو به خاطر هیچ چیزی فدای هیچ چیز دیگری نکنین. که تمام اون چی که ما زندگی میکنیم یه رقصه. میگه عشق داغی است که تا مرگ نیاید نرود. و من اعتماد میکنم همچون نوزادی در رحم که به زندگی اعتماد میکنه. هیچ کدوم به دمپاییشون هم نیست. وقتی میخوای اینجا بیمه بگیری یه کتاب بدم میگن دکترت انتخاب کن. از هر صفحش اگر 50 تا دکتره 30 تاش ایرونیه. چون احساس میکنیم عاطفه قدرتمون رو کم میکنه. میخواستم دقیقاً اینو بگم. خانم چطورین؟ خوب مرسی، ممنونم که به برنامه‌تون منو دعوت کردین. باعث افتخار بنده است. شما همیشه خوبین ها دیفالت؟ همیشه؟ به خدا نمیشه دیگه. نه همیشه که نمیشه خوب شد. چون زندگی که تضاده، هم باید مقاومتش رو حس کرد، هم اون آسودگی و جاری بودنش رو حس کرد. نه دوتاشو حس میکنم. آره ولی من صفحتون رو دنبال میکنم و میبینم که همیشه خوبین. یعنی جست خوب بودن میگیرین؟ برعکس صفحه من که 7 سال پیش حدوداً 7-8 سال پیش شروع شد خیلی متفاوت بود و هنوز به نظرم هم هست از خیلی از پیجا، به خاطری که من می اومدم از تمام چالشایی که توش گیر کرده بودم کپشنای خیلی طولانی می نوشتم و می گفتم من همچی جایی گیر کردم یا همچی مشکلی دارم. و خب چون اینستاگرام هم یه چیزی که همه قسمت خوب زندگیشون رو نشون میدن، پیج من شروع کرد اصلا به حالا طرفدارای خودش و همراه خودش رو جمع کردن. و الان هم اگه هایلایتامو با دقت نگاه کنین همیشه میام اون قسمت چالش زندگیمو و یک چیزی که حالا ازش یاد گرفتم یا بهم یه کمکی کرده یه زندگی رو یه ذره سبک کرده صحبت میکنم. شاید در لحظه اول به نظر بیاد که فقط خوبی‌ها رو دارم نشون میدم ولی اصلا اینطور نیست. هر دو سمتش رو. آره ولی چون شما بعد از حل چالش میذارین معما چون حل شود آسان شود دیگه، همچین ضرب المثلی ما تو ایران داریم و به همین جهت این حس پیش میاد که همه چی گل و بلبل و عشق و حال زیاد و از این حرفا نیست. اصلا نه، نمیتونه باشه. اگه حالا جا باشه یه ذره در مورد تضاد صحبت کنیم، تنها درسای اصلی ما توی تضاد، چون دنیای تضاده و همه چیز انرژی هم یا سبکه یا سنگینه. سبکیش یعنی در آسودگیه، در راحتیه، در روانیه و سنگینیش یعنی یک اتفاقی افتاده و من در مقاومت رفتم. زندگی که من مهاجرم هستم در مقاومت‌های خیلی زیادی رفته و حالا تونستم در سبک و فرم خودم اون قسمت آسونیش رو ایجاد کنم. یه چیز بامزه‌ای که من از شما تازه متوجه شدم سنتونه. تو ویدیوهایی تو اینستاگرام اصلا متوجه نمی‌شدم سنتونه. الان کاملا مشخصه که خیلی جوونین و شما متولد 72 این آره؟ درسته. خیلی همین پریروز شد 30 سالم. اگه جناب محمد نمیاد بحث کنه. شما شهریورین پس. آره 20 شهریور. منم شهریوریم. چندم؟ من 26م. یه چند روز دیگه تولدمه. چند روز دیگه تولد. مبارکه پیشا پیش. قربون شما برم. خیلی جوونین. یعنی برای حداقل میدونی چی میگم؟ برای این همه تجربه و این همه نکاتی که دارین میگین و این درکی که دارین راجبش صحبت میکنین، یهو 30 سال خیلی جوونه. چیکار کردین با خودتون؟
خب من خیلی سن پایین جناب زیا مهاجرت کردم. من اسمم علیه خانم انوشا. من فامیلیم هنوز شناسنامه‌ام در نیاوردم ولی اسمم علی. راحت میگم باش. علی جان، من سن 15 سالم که بود از خانوادم جدا شدم و این خوب چیز نرمالی نیستی که تو ایران، که چیز طبیعی نیست که رایج باشه. منظورم رایج، کلمش بهتره. و خب از همون موقع باید کل زندگی رو خودم در می بردم و راهچه‌هاش رو یاد می گرفتم. بعد دوباره مهاجرت کردم به انگلیس، بعد دوباره مهاجرت کردم به آمریکا. تو آمریکا هم دوباره 2 تا استیت مختلف زندگی کردم و خب همه این چالش‌ها یه چیزایی رو به یاد میده اگه قلبت بهش باز باشه. همیشه میگم اگه قلبت بهش باز باشه درسشو بهت میده. خانواده منم در فرم خودم درسمو هست. گرفتم دیگه. میگم خانواده ثروتمندی هستین؟ خانواده ثروتمندی نیستیم. نه، آخه ثروتمند تو ایران که تورم هر سال اقتصاد قربونش برم کار خودشو داره میکنه. نه، خانواده ثروتمندی نیستیم. من هم تو انگلیس اسکالرشیپ کامل دانشجویی داشتم، هم تو آمریکا همینطور، دوباره اینجا کار میکردم. من اصلا حالا فکر کنم بهشم میرسیم، یه روزنگار دارم، یه کتاب دارم به نام بیداری که سرآغاز اولش در مورد دوره‌ایه که من توی آمازون پکیج دلیوری میکردم و خب خیلی شغل سختی هم بود، به خاطر که باکسای خیلی بزرگ سنگین و تو گرمای شدید این لس آنجلس 2 سال و نیم من تو با ماشین خودم پکیج دلیوری میکردم و کار میکردم. به اندازه خودم زحمتامو کشیدم. حالا بگیم خانواده پولدار داشتم یا نداشتم، خانواده‌ای داشتم که از نظر ذهنی باز که اجازه بدن من به سمت چیزهایی که قلبم رو میشکفه برم. یه خانواده داشتم بسیار با ذهنی باز، اهل طبیعت، اهل دل، یه جوری اینجوری بگم، و این باعث شد خیلی من تو زندگیم پیشرفت کنم. خوشحالم که این حرفا رو از شما میشنوم. البته هم من هم شما میدونیم که ما عمیق‌ترین ضربه های زندگیمون رو از عزیزترین ها در زندگیمون میخوریم دیگه، یعنی خانوادهمون. ولی این اتفاقی که دارین راجبش صحبت میکنین خیلی باحاله، ولی اگه اجازه بدین یه خورده بازش کنیم. یه دختر 15 ساله چی کار میخواد بکنه از خانواده‌اش جدا شه؟ اونم شما بچه شیرازین یا بچه قلاتین؟ مادر پدرم قلاتی هستن. حالا برای همراهاتون که نمیدونن شاید کجا هست، یه روستای حدوداً 40 کیلومتری حالا شاید شهر شده باشه دیگه، چون تعصب رو شهر و روستاشو حساسیت به خرج ندن دوستان. اوکی، آره نمیدونم، میگم روستای قلاته، جایی که من اطلاعات دارم. مادر پدرم که اونجا بزرگ شدن و اهل هم اونجا هستن، ولی خودم توی شیراز بزرگ شدم و شیراز به دنیا اومدم. از سن خیلی پایین 11 سالگی من کلاسی بازیگری رفتم، می‌خواستم بازیگر بشم، دوست داشتم تو شیراز بشم. و تو شیراز اونم خیابون زند. حالا برای کسی که میدونم اون موقع یه دونه کلاس بازیگری بود، من تنها چایلد اکتر بازیگر کودک اون کلاس بودم. همه مثلا 20 خورده 30 خورده ساله و من خیلی علاقه داشتم. مادر پدرم خب دنبال استعدادای من و خواهرم هم همیشه بودن، میگم که خیلی ذهنشون همیشه باز بود. ما رو کلاس گذاشتن، یعنی روزی که من اعلام کردم میخوام بازیگر بشم، من کلاس هفته بعدش کلاس ثبت نام شدم که ببینم اصلا استعدادشو دارم یا ندارم. بعدم که تو مدرسه خیلی تئاتر اجرا می‌بردم، مینوشتم، کارای اینجوری می‌کردم. 15 سالگی هم که تو ایران که چقدر ما حالا ذهنی بالغ هستیم که بخوایم انتخاب کنیم، یه سنیه که باید همه رشته هامون رو انتخاب کنیم و منم جز این سینما و بازیگری اینا چیز دیگه ای نمیدونستم و جز این چیز دیگه نمیخواستم. و مدرسه سینمای سوره فقط توی تهران بود، همین مدرسه دخترانه همون یه دونه بود که توی تهران بود. ما هم 4 ماه انقدر با مادر پدرم بحث کردم و گفتم میتونم و تواناییشو دارم و اجازه بدین و فلان و از این حرفا و خب اجازه دادن که من 15 سالگی برم تهران، برم سوره سینما بخونم. خاله و داییم هم اونجا زندگی میکنن البته توی تهران که حالا مثلا اونا هم مراقبم باشن و اینا. خونه تنهایی داشتین یا خونه خاله و دایی بودین؟ چیه؟ خونه تنهایی داشتین؟ نه، جای خودم رو داشتم، چون مادر پدرم میومدن سر میزدن بهم، جای خودم رو داشتم.
چه عجیب. تو 15 سالگی خونه مجردی داشتی. خیلی چیز باحالی بوده. اون موقع مدیرمون خیلی بحث میکرد که به کسی نگم. خودم هم که خیلی دانش آموز فعالی بودم، خیلی. هم الان مثلا تو بازیگری فعالیتم زیاد بود. سور سمندریان میرفتم، کانون استاد سمندریان میرفتم تو 16 سالگی. کارنامه رو میرفتم، دوره کامل اصغر فرهادی رو برداشتم، استاد اصغر فرهادی و پیمان معادی و پیمان دهخوردی و دوره‌های خیلی زیادی برمی داشتم. بعد اون موقع توی تیم تنیس بودم، تنیسور بودم، ویولون میزدم تو کنسرواتوار تهران، ویولون میزدم. خیلی فعالیتم زیاد بود که نشون بدم آدمی هستم که میشه روم حساب باز کرد یه جورایی. چه باحال. یه توضیح بدم بعد یه سوال بپرسم. این سوالی که میپرسم میتونیم مثلا تو پادکست پخشش نکنیم ها، همینجور ذهنم درگیر کرده. یه توضیح بدم. قلات یک شهر یا روستایی در نزدیکی شیراز که بسیار شهر و روستای بسیار زیبایی، آدم میتونه توش تفریح کنه و عمدتاً یه چیزی مثل لواسون برای تهرونیا که تفریح توش زیاده، اونجا هم برای شیرازیاست. هوای خیلی خوب، از گرمای شیراز جدا میشی، ویلاهای فوق‌العاده. یه سری توضیحات دیگه ای داره که شاید دوست نداشته باشم من بدم، ولی من میدونم که بالاخره شهر میشه. آره، من شیراز زیاد زندگی کردم و قلات هم زیاد رفتم و کیف زیاد کردم اونجا. من البته اون توضیحات رو انجام ندادم تو قلات. بعد خدمت شما عرض کنم که آره، چون آخه میدونین مثلا میشه راحت راجبش صحبت کرد، ولی ممکنه اهالی اون شهر مثلا یهو ناراحت بشن به خاطر همین. من نگفتم. آره. روستاست؟ آره. آها، روستاست. میگن الان سرچ کردن روستاست. همون چیزی که شما گفتین درسته. آره روستا. شما اولین رابطتون تو چه سنی بوده خانم انوشا؟ 17 سالگی. یعنی 17 سالگی با یه پسر آشنا شدی؟ آره 17 سالگی. از من تو کنسرواتوار تهران که بودم با این فردی که آشنا شدم، اون یک سال هم موسیقی میزدیم، هم میگم که خیلی کار مختلف انجام میدادم، هم رشته‌ای بودیم، هم کار بودیم، همه اینا با هم دیگه بود و من تو 17 سالگی باش وارد رابطه شدم. تازه وقت انگلیس هم که بودم هنوز بود؟ رابطه دیستنس داشتم باهاش. یه دوره‌ای هم که آمریکا بودم حتی رابطه دیستنس، همون لانگ دیستنس، رابطه فاصله ما هم همینو میشیم. آره. با ایشون داشتین؟ با همون رابطه اولی لانگ دیستنس داشتین؟ آره. اوه، یعنی از 17 سالگی تا همین سالهای اخیر ادامه پیدا. چند 4-5 سال پیش. تا 4-5 سال پیش. الان که میگین چشماتون یه حالی شد. دوست دارین راجبش حرف بزنین؟ خیلی انگار عشق جاری بوده توش. خیلی. من یه چیزی که حالا شاید فکر میکنم خصوصیت اخلاقی مادر و پدرمه که به منم رسیده و برام هم خیلی مهم بوده، اینی که یه حرفی که میزنم، یه کاری که یه چیزی که میگم انجام میدم، با همون یکی باشم و انجامش بدم. حالا الان زبانش رو تو معنویت بهتر میدونم که بهش میگن authentic self، یعنی اون اصل خود که یک زبانی در ما داره و ما میتونیم بهش گوش ندیم و دوباره انقدر درس بهمون میده که برمیگردونه به همون نقطه که میگه دیدی اون صداه، اون حسه. بعضیا بهش میگن شهوده، بعضیا بهش میگن authentic self، همینجور که گفتم. و من خیلی تو این سالها تمرین کردم، به خاطر مادر پدرم همینجور بودن، که اگه حرفی زدی، اون authentic selfت، اصیلت یک چیزی رو گفت، بهش گوش بده و اجرا کن. چون درد اگه نباشه مقاومت ایجاد میشه و از مقاومت درد ایجاد میشه. و من با این فرد یه حرفایی زده بودیم، یه قولایی به هم دیگه داده بودیم و در فرم خودم خیلی برام مهم بود که روش ثبات داشته باشم و حتی از این که دور بودم، چند سال دور بودم، این ثباتمو تو اون عشقی که داشتم، حسی که داشتم اجرا کردم تا این که دیگه اون پارتنرم تصمیم گرفت که ایران بمونه، نمیخواست دیگه مهاجرت کنه. آها، یعنی قول ازدواج به هم داده بودین تو 17 سالگی؟
آخر تو 17 سال چه کاری بود با خودتون کرده بوده؟ من میگیرمت 17 سال من میگیرمت. بله منم حتما حلقه به هم بدین 17 سال. آخه خب بذار پس درا رو باز کنم. من اصلا به ازدواج موضوع سخت‌تر شد. نداشتم. آره گفتم نکنه، گفتم علی نکن. من به ازدواج اعتقاد ندارم، اون موقع هم نداشتم. به لانگ لایف پارتنر همیشه اعتقاد داشتم و دوست دارم. حس خوب بهم، این بهم حس آسودگی میده. و هر انتخابی که ما میکنیم، هر کاری که میکنیم، ماشین میگیریم، خونه میگیریم، زندگی مهاجرت میکنیم، درسی شغل، به خاطر اون خود اون نیست، به خاطر حسشه. به خاطر خود ماشین نیست که ماشین میگیریم، به خاطر که حسی که در ما ایجاد میشه. به خاطر خود کیف نیست که کیفو میخریم یا حالا هر چیزی، هر کاری میکنیم. به خاطر حسشه. و اون حسش ما همه به دنبال اون آسودگی و روان و جریان هستیم به جای مقاومت. و برای بعضیا ازدواج اون مقاومت رو میندازه و حس آسودگی ایجاد میکنه. برای من این حس نیست. برای من شاید لانگ لایف پارتنر داشته باشم حس آسودگی. اون موقع هم اعتقاد نداشتم. حالا در عکس اینه که فکر میکنین من انقدر جدی بودم پس حتما به ازدواج اعتقاد داشتم. نه، یه ورق جدید بذار برات رو کنم. ولی من فکر کنم تو 17 سالگی اعتقاد داشتی، گفتی باید منو بگیری. همین رو گفتی به پسره. حالا الان ممکنه اعتقاد نداشته. نه این دروغه. نه مقاومت ایجاد نکن. دروغه. حالا یه چیز بامزه الان تو ذهنم اومد. چقدر بازیگری رو دوست داری؟ میدونی چرا؟ چون انقدر دوستش داری که حاضری از عشقت بگذری. یعنی خب اون نمیخواسته مهاجرت کنه، تو که میتونستی برگردی. ولی بازیگری رو انقدر دوست داری که حاضر نشو. یعنی یه بازیگری یه جای دیگه است. آره. چه عجیبه. من تو بازیگری اصلا مسیر خیلی چیزای روشنایی زندگیم به خاطر بازیگری اتفاق افتاد. و من بازیگری اون موقع در ذهنی که تو فرم خودش بود اینجوری ترجمهش میکردم که دوست دارم کمک کنم. به همین سادگی، تو همین جمله اینجوری گفتم دوست دارم کمک کنم. الان که بیشتر توش غرق شدم، الان که با خودش مهاجرت کردم، من تو 7 شهر بزرگ دنیا تا حالا زندگی کردم، از صفر ساختم، دوباره بیلد کردم، دوباره ساختم، دوباره رفتم جابجا کردم. بعد جابجا کردن شوخی نیست. دختر باشی، بعد تو انگلیس رفتم، انگلیسی بلد نبودم، بعد انگلیسی یاد میگرفتم، دوباره آمریکا بیا سان فرانسیسکو، همه اینا. و به خاطر امر خود بازیگری دوباره زبان انگلیسی بلد نبودی رفتی انگلیس؟ صفر. پشمام. صفر. من بذار یه خاطره خنده‌دار بگم. روز سوم روی جوری کاغذی، اون موقع است، بحث اون موقع است که هنوز آیفون نبود، جی پی اس و اینا رو بنداز دور. من اون موقع مهاجرت کردم که کافی نت میرفتم، توی کامپیوتر میشستم، دانشگاه در می آوردم ببینم ورودیش چیه که من اینجوری رفتم دانشگاه. من یه فایلی برای خودم درست کرده بودم وقتی رفتم سفارت که فقط دستکار خودم بود که این کارا رو میتونم انجام بدم، این چیزا رو بلدم، کارنامه خوندم، سینما خوندم، اینو خوندم، این پروفایلمه. من همه کارامو خودم انجام دادم. الان نیست که الان موبایل دستم هست راحت میتونی بزنی کدوم یونیورسیتی مهاجرت چجوریه، یه 100 تا بلاگر باشه به توضیح بده که مهاجرت مثلا به آلمان و آمریکا و استرالیا چجوریه. من موقعی که کافی نت اینترنت داغون بود میرفتم دانشگاه پیدا میکردم، ورودی رو در میآوردم، میومدم با استاد تمدن توی کارنامه که برای 6 هفته اومده بودن 3 خواهر چخوفو کار میکردم به انگلیسی که بلد نبودم، فقط حفظش میکردم، انقدر پیگیر بودم. من هنوزم همینم، خیلی پیگیر. حالا این خاطره می‌خواستم بگم، من انقدر انگلیسیم داغون بود که روی کاغذی آدرس رو نوشته بودم توی وسط سنترال لندن، همینجور نگاه آدما می‌کردم اینا کدومش قیافشون یکم سیف و امنیت به آدم میده که برم بهش بگم به من کمک کن. و انقدرم اکسنت لهجه‌م اون موقع بلد نبودم مثلا انگلیسی، فقط رفتم مستقیم به یه روی انگلیسی گفتم آدرس. اونم شروع کرد آدرس. اونم شروع کرد با لهجه لندنر، ساوت لندنر، جنوبی بریتیش توضیح دادن. او دارلینگ شروع کرد توضیح دادن. من اصلا نفهمیدم حتی یک کلمه چی داره میگه. گفتم thank you
بعد دیگه رفت دوباره اونجا وایسادم ببینم شاید یکی دیگه با یه لهجه دیگه پیدا شه، شاید یه آدرس یه شکل دیگه به من بده. من اینجوری شروع کردم زندگی متفاوت. عجیبه. حالا بذار یه سوال دیگه بگم، اصلا چرا رفتی؟ خب الان میگی با آقای سمندریان، شاگرد آقای سمندریان بودی، شاگرد آقای دهکردی بودی، تو کارنامه میرفتی، شاگرد اون موقع آقای فرهادی درس میداد دیگه تو کارنامه دیگه، تو مقطع. بعد شاگرد آقای فرهادی بودی. این همه آدم حسابی درجه یک که نتیجه شاگردیشون هم الان تو سینمای کشورمون هست. هر کدوم از این آدمای درخشانی که میبینیم شاگرد یکی از این عزیزان و بزرگواران بودن. خب چرا رفتی؟ دو تا دلیل داشت. یکی اینی که همیشه هنوزم هستم خیلی بلند پرواز بودم و همیشه دوست دارم که بیشتر تجربه کنم و دوست داشتم ببینم اصلا یه بازیگر بین‌المللی شدن از طرف خود خارج از کشور، نه اینکه فقط تو ایران باشی، بیای از اینجا شروع کنی چه شکلیه. این افتاده بود توی سرم. دو اینکه تو همون سوره اومدم یه فیلمی رو درست کنم، یه ایده خیلی خوب داشتم، همون موقع تو سوره نذاشتن من این فیلمو بسازم. منم گفتم همین الان نمیذاری. من خیلی پر از ایدم، من الان میتونم توضیح بدم که چرا بازیگری انتخاب کردم و چی توش خودم رو پیدا کردم. الان میتونم توضیح بدم، ولی همون موقع انقدر عشق و اون شوقش توم زیاد بود گفتم براش جابجا میشم. اصلا برام مهم نیست که انگلیسی نمیدونم، اصلا برام مهم نیست که کشور جدیده نمیدونم چی به چی. تازه من اون موقع سوره فارغ التحصیل شده بودم، دانشگاه قبول شده بودم، این همه میگم که کلاس‌ها رو رفته بودم. رزومم برای دختر 17 خورده ساله که داشتم میرفتم خیلی بزرگ بود. ولی نه، احساس کردم میخوام بیشتر تجربه کنم، میخوام خیلی ساده بگم و برام کافی نبود. خیلی عجیبه. چه ماشین خوبی هم رد شد الان. آره. یه ماشین خوبی رد شد، یا موتور بود یا ماشین. آره سر صدا هست. ما چون از این صداها رو تو ایران نمیشنویم، ولی چه صدای موتور خوبی داشت. باشه. ببین ولی یه چیزی وجود داره، من تا حالا ندیدم کسی برای بازیگری مهاجرت کنه. مثلا دیدم دکتر بشن مهاجرت کنن، مهندس بشن مهاجرت کنن. بعد انگار که علم توی این بخشا میتونه یه جایی هم مثلا، یعنی فرق نمیکنه ایران باشی یا آمریکا باشی، پزشک دیگه، این چیزی که تعریفش برای ماست. دقیقاً. ولی بازیگر فرق میکنه، چون شما داری فرهنگ کشور خودت رو نشون میدی و تا توی این فرهنگ زیست نکنی خورده فرهنگا رو که اصلا نمیدونی. ما یه موقعی، من به رفیقام میگم تو تهران نشستیم دور هم نگاه به هم میکنیم میخندیم، میگم خب ما کجای دنیا بریم که با نگاهمون کلی جمله انتقال بدیم و خنده‌دار هم باشه. چون ما توی فرهنگی ریشه داریم میتونیم بفهمیم که این نگاه منظورش این بود و خنده‌دار بود. حالا به خاطر بازیگری رفتی و از اول تصمیم داشتی برنگردی؟ نه، اصلا هیچ تصمیمی نداشتم. فقط میدونستم میخوام یه تجربه بزرگتری انجام بدم. میخوام برام هیچ وقت تا الانم که اینجا نشستم برام ناشناخته unknown هیچ وقت ترسناک نبود. اصلا اینجوری مادر پدرم فکر میکنم بزرگم نکردن که نکنی یا میترسیم این حرفو بزنن چی، این کارو بکن. اصلا ما این چیزا رو تو خونه نداشتیم و این باعث شد که من بگم چرا نرم امتحان کنم، چرا امتحان کنم، فوقش نمیشه. الان این به من میگی که مثلا دور هم نشستیم نگاه همدیگه میکنیم، با یه نگاه میتونیم حالا به خاطر اون رفاقت و فرهنگ و همه اینا مثلا بفهمیم چی تو دل یه نفر دیگه است و بخندیم و اینا. باید ببینیم چی برای شما اون لحظه ارزشمنده، چی بهت کیف میده، چی حس اون گفتم روان، اون همه چیز انرژی، اون حس آسودگی رو ایجاد میکنه. تو فکر میکنی شاید مثلا الان به تو بگم بازیگری چی معنا میکنی یا بازیگری اصلا برای تو چه معنایی داره یا چی توش میبینی، شاید میتونم بپرسم بهم بگی که چیه، ولی برای من یک معنای ساده ای نداره. من باور دارم، من الان که اینجا نشستم میدونم، نه که نگم باور دارم، بگم میدونم که بازیگرها شفا دهنده هستن.
ما همه یه پرسونای انتخاب کردیم. پرسونالیتی از کلمه پرسونا میاد، یعنی نقاب. همین نقابی که الان تو زدی و من زدم و همینا زدیم، نقابیه که ما رو نجات داده تا به این نقطه. ما رو سروایو کردن، بقا پیدا کردیم از طریق این نقاب. و ما صدها هزار نقابای دیگه هم داریم در وجودمون. یا جرئت نمی کنیم زندگیش کنیم، یا اجازه نمیدن زندگیش کنیم، یا روش قضاوت داریم، درنش یه مقاومتی نمیشه زندگیش کرد و هزاران دلیل دیگه. یه بازیگر که اجازه میده این نقاب آنوشا رو ورداره و یک چیز دیگر رو حیات کنه، اون فردی که نشسته داره تماشاگر تو سینما یا تیوی داره نگاه میکنه، قسمتی از وجودش که مقاومت داره نسبت به اون نقابا میفته و شفا پیدا میکنه و قلبش باز میشه. من بازیگری رو شفا دهنده میدونم و تو این مسیر خیلی چیزا برای من باز شده که خودم رو یاد بگیرم چرا یه قضاوتایی نسبت به خودم دارم، چرا قضاوتایی نسبت به یه کاراکترایی دارم، چجوری میتونم اون مقاومت‌ها رو بندازم. شاید فکر کنی اوکی بازیگر یه نفر که دکتره جابجا میشه چون شفا دهنده است به حالت فیزیک. منم شفا دهنده هستم، منم تو فرم خودم دارم روان و جاری بودن رو ایجاد میکنم توی جامعه. روانشناسی میخوندی بهتر نبود؟ چون الان از 100 تا روانشناس شاید من یه چیزایی رو بدونم، به خاطر که من انرژی خوندم. من سالهاست، الان یه 10 سالیه انقدر ورکشاپ و کلاس و معبد و چیزای مختلف رفتم در مورد انرژی خوندم که روانشناسی خیلی خیلی دنیای بزرگیه و این قسمتی ازشه. من معبد رفتی؟ یعنی مثلا معبد کجا؟ معبد چی؟ آره مثلا من یکی از جایی که رفتم برای تحسن حدوداً 11 روزه ویپاسانا بود، مدیتیشن ویپاسانا بود که میری 11 روز سکوت میکنی، بیشتر هم میتونی بمونی، با کسی اجازه نداری حرف بزنی، هیچ کتابی هیچی اجازه نداری همراه خودت ببری، در روزم 12 ساعت مدیتیشن میکنی و با اینکه 80 نفر دورت هستن، حدوداً 70-80 نفر دارین، اجازه نداری به چش کسی نگاه کنی و توی من یه سریالی این اواخر دیدم که راجع به همین فضا صحبت میکرد و سریال بامزه بودش. یعنی سریال البته از این مدلای، یعنی سریال طنزی بود ولی اون فضایی که داریم راجبش صحبت میکنی رو دیدم توی اون بخش. یه پسری میرفت اون معبد رو به هم، یه دختری میرفت اون معبد رو به هم میریخت، شروع میکرد به حرف زدن با همه و اصلا یه فضای عجیبه. خب من قبل از اینکه با هم صحبت بکنیم خب فکر میکردم الان باید بگم وای زندگی چقدر معنوی است، انرژی بتابانیم. بعد یهو دیدم که تو گفتگو یه دختر پرشور شیطون دارم باش گفتگو میکنم که خیلی برام جالب شده. یعنی داری راجع به انرژی و معنویت و اینها صحبت میکنی ولی اینجوری و آروم و کامدان و اینا نه. اون یه قالبه دیگه، اون یه شرطی شدگیه. حتی بذار اینجوری بهت بگم، ما نیمکره سمت چپ مغزمون نیمکره حافظه ما هست که ما شرطی شدگی ما توی اونه. دلیل این شخصی که اصلا اسم تو میدونی، اسم منو میدونی، توی حرف بزنی، الفبا بلدی، همه اینا توی نیمکره سمت چپمونه، حافظمونه و شرطی شدگی ما هم اونجا هستش. ما به یه فرمای آدما رو توی قالبایی میزنیم که شرطی شدگی اون میگه اگه مثلا طرف این سری اطلاعات داشته باشه باید اینجوری بشینه، اینجوری حرف بزنه، اینجوری بپوشه و اگه تو این کاتگوری، تو این قالبه، پس باید این شکلی باشه. یه دکتر که اینجوری حرف نمیزنه، نمیدونم یه معلم، اینا شرطی شد. چرا این حرفا رو میزنیم؟ به خاطر که ما از ناشناخته میترسیم، به سادگی تمام. ما از یه چیزی که آنون، ناشناخته است میترسیم. باید آدما رو توی باکس، توی محدودیتی بذاریم که برامون آشنا به نظر بیاد. من توی اینستاگرامم خیلی‌ها با هم بحث میکنن، تو که این حرفا رو میزنی میرقصی، تو که این حرفا رو میزنی نمیدونم این سری کارا رو میکنی، اینا که با هم دیگه مچ نیست. چون تو اون قالب محدودیت هستن، باید اینا با هم دیگه چجوری هم میخوای مشهور شی، هم این حرفای تو هایلایتاتو ما نمیفهمیم کدومش واقعیه. اینا رو خیلی پیام میگیرم و میذارم باشه، چون اون کسی که میخواد موندگار باشه میمونه و کم کم این قضاوت میفته، مقاومت در واقع میفته
و میگیره منو در قالب خودم، در پذیرش من میره. ولی با مزه است دیگه. من دارم لذت میبرم از این گفتگو. امیدوارم که برای شما هم لذت بخش باشه. امیدوارم این اتفاق بیفته. حامی بازی‌ها در فصل اول مجموعه با قدمت بیش از 50 سال که در زمینه دارو و مکمل‌های تغذیه‌ای فعالیت می‌کنن، همیشه بهترین مجموعه بودن. هنوزم حرف اول رو در نوآوری و تولید محصولاتی با بروزترین فرمولاسیون در دنیا و ایران میزنن. محصولاتی مثل ولمن که میشناسینشون، ولومن خیلی شنیدیم اسمش رو، تو دوران کرونا ایمونیس که خیلی میتونست کمک کنه به ایمنی بدن و کلی محصول دیگه. شما البته اگه بخواید محصولات دیگهشون رو داشته باشین و بدونین که چه محصولات دیگه‌ای دارن، میتونین برید سایتشون، اینستاگرامشون، اونجا همه محصولاتشون هست. پس اگه به سلامتیتون فکر میکنین برین به سمت ویتا بیوتکس. ما هممون اینجا تقریبا ویتا بیوتکسی شدیم. راجع به اینستاگرامشون چند بار گفتید. الان شما اینفلوئنسرین؟ یعنی تلاش کردین که اینفلوئنسر بشین؟ تلاش کردم که انقدر داشتم از تنهایی، غربت، ندونم، نمیدونم چجوری صنعت هالیوود چجوری کار میکنه، نمیدونستم چیکار کنم. تنها کاری که میکردم میومدم اینستاگرامو باز میکردم، یه کپشن خیلی طولانی می‌نوشتم گیر کردم. تا حالا این حس رو تجربه کردین؟ تا حالا تو این حس بودین؟ منم اینا رو مینوشتم. همین شد که خیلی‌ها با من همدرد بودن. همین الان هم همین کار میکنم. هایلایت ها منو باز کنیم میام میگم اینجا گیر کرده بودم. اینجا من یه ویدیو خیلی طولانی بودن، نیم ساعته توی یوتیوب هم دارم که در مورد اینی که در پناه، در سپورتد باشه، در پناه هر آنچه که هست در پناهه. حالا اینجا درشو باز نکن چون خیلی میام از بدترین حالت زندگیم که یکی از سیاه‌ترین حالتهای زندگیم با اون ورش که از مقاومت افتاده رو میگم. هنوز فرمشم، هنوزم همینه. اینستاگرام من، حالا بگی من اینفلوئنسرم، اصلا به این قصد نبوده. قصدم هنوزم این نیست. زبانت ولی خوب شده، خدا را شکر. زبان انگلیسی؟ زبان انگلیسی؟ زبان انگلیسی خیلی خوبه. زبان انگلیسی انقدر خوب است که فکر میکنم اینجا من فرست جنریشن هستم. یعنی اصلا اینجا به دنیا اومدم، بزرگ شدم. من روزی 14 ساعت علی جان درس میخوندم. من روزی 14 ساعت 8 صبح تا 10 شب زبان میخوندم. خواستم این تموم شه، بندازم اونور، برسم به اون عشقم که توش هم خودم رو شفا میدم هم بقیه رو، که هنرم هست. چه باحال. و واقعا هم زبان این شکلیه دیگه که باید زیاد خوند و طولانی مدت و مستمر تا بتونه یه اتفاقی. بعدم نترسی حرف بزنی، چون اکثرا زبانشون خوبه، کلماتو میدونن، ولی خب حرف نمیزنن و این باعث میشه که زبان راه نیفته. من اصلا این ترس اینه که حرف نزنم و اینا رو نداشتم. من مهاجرت کردم، باید حرف بزنم. آنوشا پول کجا الان من چند راه درآمد دارم. بخوام اول یه چیز بازیگری و اینجا یه پرانتزی باز کنم برای بچه‌ای که مثلا شاید بخوام بدون اصلا بازیگری. آره راجع به این مفصل با حرف بزنیم. آره می‌خوای اینو بگو، بعد پول کجا رو بگو. خب اولش میگم، اینجا یکی از چیزایی که بعد اولش بگم مخواستم اول یه ذره آشنا کنم آدم‌ها رو، یه ذره نگرخم. از الان راجع به بازیگری صحبت کنم. یکی این که اینجا اگه نشنال کامرشال بازی کنی، یعنی تبلیغات آمریکای شمالی ها، اینجا خیلی پول توی این قضیه هست، ولی خب قبول شدنش خیلی مرحله داره. اینجوری نیست که شما بخوای نشنال کامرشال بازی کنی نشنال کامرشال واسه تو هست. نشنال کامرشال اینجا از بین $50,000 تا $150,000 برای یک روز کاری بهت میدن. دلیلش هم اینه که تو از چهره تو قراره تا 1 سال استفاده کنن توی تبلیغات حالا تلویزیونی. خیلی ها اینجا علی جان
فقط بازیگر نشنال کامرشال هستن. یعنی رو مثلا طرف 4 تا 5 تا تبلیغات نشنال کامرشال لند میکنه دیگه، اصلا زن و بچه و زندگی و همسر و همه چی هم داره، همینجوری زندگیشو میگردونه. این یه روش پول در آوردنه. خب فیلم های دیگه هم که بازی میکنی بای اوت هستش که اونا قیمت خودشو داره که اونم پول خودتو میتونی بگیری. من نویسندگی میکنم مثلا با پرودوسرایی که فیلم های کوچیک‌تر و کوتاه‌تری رو درست میکنن واسه شون مینویسم. اینم یه راه دیگه هست که الان شما فیلم تبلیغاتی بازی میکنی؟ من تبلیغاتی هم بازی میکنم. من الان مثلا ببین چه دنیاییه. حالا من برای آمازون 2.5 سال دلیوری کردم. بهت گفتم که اینجا دوباره حقوقش بخوام بگین ساعتی $25 مثلا باید 8-9 ساعت کار کنیم مثل همه آدمای دیگه که بتونی حقوق نرمال داشته باشی. گذشت من دیگه بلد شدم صنعت هالیوود چی رو واردش میشی، یونین بودن یعنی چی. الان من بازیگر یونین آمریکایی هستم، اینشورنس داشتن، بیمه داشتن چه جوریه، همه این پروسه رو خودم همه اینا رو درآوردم، خودم انداختم تو چرخش. و پارس 1.5 سال پیش من یکی از چهره‌های اصلی بزرگترین کمپین آمازون شدم برای تبلیغاتش. و ببین چقدر دنیا عجیبه. تا اون مثلا 2.5 سال واسه اونجوری کار می‌کردم، الان مثلا چه تبلیغ کارشون رو کرده بودم. خیلی عجیب بود. روزی هم که قبول شدم واسه این تبلیغه، اون روزش خیلی جورنال کردم و نوشتم که اون ایمانی که به خودم داشتم که اون 2.5 سال این همه سخت کشیدم، کار کردم. من خیلی کارا کردم، کیترینگ کردم، گارسونی کردم، بیبی سیتینگ کردم، همه کارا رو کردم دیگه. اول دیدی مهاجرت، دیدی که همه این کارا اینجوری با هم دیگه انجام میدی که راه بیفتی. و در این حال همه کارام هم جوری بود که کارا انتخاب میکردم که عصر باشه یا شب باشه که صبحمون داشته باشم که بفهمم چجوری وارد این صنعت بشم، این صنعت اصلا چجوری کار میکنه، چجوری وارد کلاسا بشم و همه اینا. دیگه راهام اینجوری است دیگه، نویسندگی و بازیگریم و تبلیغاتم و همکاری ها و کلابریشن ها و چیزای اینجوری. اوضاع خوبه ها؟ چیه؟ اوضاع مالی خوبه. اوضاع مالی خوبه. اوضاع مالی چیزی است که من میتونم خودم رو در ببرم توی یکی از شهری که الان گرون هستش. و دیگه اینجا هم باید بلد باشی، مثلا کردیت کارت هست، باید کارت اعتبارتو بلد باشی، چجوری کار کنی، چجوری باشون یه بازیه، باید بازیاشو بلد باشی، بازی مثلا خیلی چیزا اینجوری. بعدم بهت بگم خیلی طول کشید تا جا بیفتی. همین کردیت کارتی که دارم بهت میگم خیلی از این آمریکایی‌ها ندارن، چون بلد نیستن چجوری باش کار کنن. اینا رو یاد بگیری، چجوری مثلا جا بگیری، کردیت برای خودت بس، اعتبار برای خودت بسازی که اجازه بدن یه ماشین برای خودت برداری، اعتبار بسازی که اجازه بدن مثلا یه جا اتاق رو رنت کنی. دیگه زمان میبره دیگه. کارهای باحالی کردیم. بیا خورده راجع به بازیگری صحبت کنیم. این مسیری که داری خیلی کوتاه راجعش صحبت میکنی، من میدونم که بسیار مسیر دشواریه و به قول خودت خیلی ها که اصلا اونجا به دنیا اومدن و متولد آمریکان اطلاعی راجع به این مسیر دشوار ندارن. رزومه درست کردن، سایت درست کردن، توی چرخه هالیوود خودشون رو قرار دادن، به انضمام این که بالاخره شما بازیگری هستی از خاورمیانه و اصلا اون چرخه دیگه خیلی چرخه وحشتناکی، یعنی یا سفید پوست داریم یا سیاه پوست یا خاورمیانه‌ای و خاورمیانه‌ای یا درصد بسیار کمی از سهم بازار رو دارن و همه این دشواری‌های ما حتی از نیتیو میشه سرخپوستا ازشون کمتر هستیم توی رسانه کلن هالیوود و آمریکا. چرخش خیلی چرخه وحشیانه‌ایه به فرم خودش، خیلی وحشیانه است. چون تو مثلا در نظر بگیر که اول که لس آنجلس دیگه تهشه دیگه، از نظر اینی که تو میری یه آدیشن یه تست بدی 200 نفر دیگه اونجا عین تو هستن، پس تو فکر نکن توفیق خاصی هستی از نظر حالا قیافه و هیکل. تموم شد. این که اصلا این بنداز دور، تو نباشی همه اصلا چی میگن دوستا هستن چی میگن. آره
در نتیجه اینو ببینید، بس باید خیلی روی استعداد تو، اون کاراکتری که زنده میکنی اون لحظه توی اون اتاق کاملا پایه‌ریزی یا برنامه‌ریزی کرده باشی زندگیتون. از لحاظ اینه که راحت میتونن دیلیتت کنن که اینم قربونت برم خیلی وحشتناکه. بعدم که خیلی آدم با سمجی باشی، به خاطر اینکه تو الان تو وبسایت‌های مختلفی که خودت رو ثبت نام میکنی مثل LA Casting Frontier مثلا چیزای اینجوری، خودت باید بری سابمیشن ها رو نگاه کنی، بعد به ایجنت منیجرت بگی برای فلانچی و فلانچی مثلا منو سابمیت کن. اگه اونا به اونا خیلی اعتماد نداشته باشی که اونا به اندازه کافی تو رو سابمیت میکنن برای یه کاری، و این یعنی که هر روز تو خودت باید وبسایت ها رو چک کنی و در عین حالی که میری آدیشن میدی بین 20,000 نفر بگو 30,000 نفر تو سابمیت شدی. اوکی. بعد میان میگن آقا ما 1,000 نفر رو خوشمون میاد. 1,000 نفر رو میارن تو، میری تست میدی، میگم که کلی هاشم شبیه خودته. بعد که تست دادی میشه کالبک دوم، یعنی یه زنگ دیگه بهت میزنن میگن بین 1,000 نفر ما 50 نفرش خوشمون اومده. 50 نفر دیگه میان، این دفعه مثلا شاید تهیه کننده تو اتاق باشه، شاید کارگردان اونجا باشه، آدمای دیگه هم باشن که مثلا کار تو رو ببینن. بعد شاید کالبک سوم بگیری اگه کار داشته باشه و بعد میشی آناویل، یعنی بین تو و یه نفر دیگه است. اینم بهت میگن، یعنی همین جور همین لبه داری ذره میگه جوری که بعد میگن تو یور آناویل، یعنی بین تو و یکی دیگه است. برای چی هم بهت میگم؟ میخوام ببینم مطمئن شن اون روزایی که دارن تو رو بوک میکنن اون روزا رو خالی میذاری یا یه فیلم برداری دیگه نری که حالا قبول بشی، بعد دیگه بوک میشی، قبول میشی. اینا همه مراحلش هستش. توی این همه مراحل اینقدر به خودت ایمان نداشته باشی، چون جلوی 100 نفر اتاق داری هر روز هنر تو که بهش باور داری هی تستت میکنن، اینجوریش کن اونجوریش کن، خوب نیست، خوب هست، کار در نمیاد. قضاوت میشی دیگه. کلا کارت اینه که هی پس زده بشی. میگن کار در نمیاد. و یه سوالی بپرسم ببخشید. خیلی‌ها اصلا میرن سر فیلم برداری و از سر فیلم برداری میکشنشون بیرون. میگن نمیشه. به کار نمیشینی و اینقدر آدم هست جاد بذارن که اصلا چیزی که هست آدمه اینجوری زیاد. آره چیزی که هست ببین یه سوالی در بپرسم، نتیجه پیشنهاد بیشرمانم تو این مسیر بهت دادن تا حالا؟ صفر. راستشو بگو. بذار یه چیزی بهت بگم. الان بعد این حرفم خیلیا قراره اگه تا اینجا از من خوششون اومده باشه شاید اینجا از من بدشون بیاد. ولی این حقیقتیه که میدونم. من میدونم، نمیگم باور دارم، میگم میدونم که تمام اون چی که ما زندگی میکنیم یه رقصه و 50-50 50-50. اون چی که قلبت، ترست، شرطی شدگیت یا باورت بهش بازه میاره به زندگیت. هیچ چیز توی دنیا نیست که روی من آنوشا که براش اینقدر زحمت کشیدم که بشم اینی که هستم، حالا خوب و بدشو کاری ندارم، هیچ چیز نیست که ارزش من رو داشته باشه. من از همه چیز مهمترم و من با این انرژی زندگی میکنم، من با این انرژی میرقصم. هیچ چیزی که بازیگری به خاطرش این همه مهاجرت کردم، خانواده من یه پرانتز باز کنم ببخشید. دورم. اینی که آنوشا الان داره میگه، من به مخاطبین میگم، این که میگه هیچ چیزی ارزش من، یعنی شمایی که داری میشنوین و همه آدم ها، یعنی مهمترین عضو دنیا خودتونین. خودتون رو دریابین تا دور یابین، یعنی خودتون رو به خاطر هیچ چیزی فدای هیچ چیز دیگری نکنین. منظورش شخص خودش نیست، منظورش همه منهایی هن که الان دارن میشنون. چون فارسی کلی کم شده و اینا گفتم درست دارم توضیح نمیدم. گفتم فارسی کلی کم میدونی الان به خاطر در این چه من با این انرژی میرقصم، من با این انرژی میرم سر فیلم برداری، من با این انرژی، یعنی من به خاطرش میگم مهاجرت کردم، خانواده‌مو 15 سال ندیدم، به قول تو اون عشقی که باش بودم و ول کردم
این همه از صفر ساختم، ولی این دلیل نمیشه که تو فکر کنی من به خاطر بازیگری حاضرم از خودم بگذرم. به هیچ عنوان. و یه سوالی بپرسم. اون موقع دیگه من برای من نیستم و من هیچ وقت اینو حیاتش نمی کنم. و این رقص 50-50 و اگه اون دریچه قلبت به این قضیه باز باشه که شاید من خودمو بعدش بتونم پیدا کنم، یا شاید نمیدونم افکارش، نمیدونم اون فکر، چون فکرها رو نکردم، تمرین‌ها رو نکردم، نمیدونم چیه. من هیچ وقت حالا همین چیزی خدا رو شکر. یه ذره هم ارتشی هستم، باید بگم یه ذره جدیم، یه ذره این یکی از چیزاییه که بهم میگن تو سر کار و بحث کار که میشه، بحث اینه که میخوام یه چیزی رو تحویل بدم، خیلی روی جدی دارم که شاید بعضی وقتا میشه اصلا جدیه نمیشه. پس یه چیزی مهمتر از بازیگری وجود داره، اونم خودتی. اصلمه، authentic self، اصلمه. اون جایی که قلبم برام آسودگی ایجاد میکنه به اون سمت میرم. دماغ تو کی عمل میکنی آنوشا؟ اگه همین دماغ منو مشهورم نکرد، ببین الان توی دنیایی هستم. آره ببین این الان چندمه اینجا به یاد داشته باش. بذار ایمنی هم کنم ببینن. ببین الان به ما میگم منا، Middle Eastern North African، ما جزء اون حساب میشیم توی هالیوود و خب کم کم داره یه جایی باز میشه واسه ما. به آدمایی مثل من خیلی نیاز دارم. من در بهترین تایم، در بهترین موقع حضور پیدا کردم اینجا و به من نیاز دارم، به همین چهرم، به همین جوری که هستم، با همه خوبی و بدیش و سبک و سنگینیش و هرچی که هست، اینو میخوام و من دماغم عمل نمیکنه. بذار پول در بیارم، اگه بذاری تا من زندگیمو اینجا بذارم بهتر کنم. میگم با این دماغ اسکار میگیری یا چی؟ دیگه هرچی که حق. گفتی با این دماغ مشهور میشم. دو تا گزینه مختلفه. چیزی که داری میگی یه چیز دیگه است. هر چیزی که حقه و هر چیزی که برای من آسودگی ایجاد میکنه، من به سمت اون میرم. هر چیزی که مقاومت من و قضاوت من رو به زندگی میندازه، من به سمت اون میرم. ما بازیگر موفق یعنی بازیگر موفقی که مهاجرت کرده باشه نداریم. اگر بازیگرهایی هم هستن که مهاجرت کردن و دارن کار میکنن، از اول مشهور کامیونیتی ایرانی رو در نظر گرفتن. باز در عرصه بین المللی تنها بازیگر موفقی که داریم گلشیفته بوده، اونم مجبور به مهاجرت شده به روایت خودش. میخوام بگم که میدونی یعنی چی؟ یعنی این که اصلا نمونه نداره این حوزه. پزشک تا صبح داریم، مهندس تا صبح داریم، فضانورد داریم، نمیدونم هر حوزه‌ای که فکر کنی، ولی این چیزی که الان تو دست یه گلشیفته فراهانی داریم. دنیای تضاده و اگر ما درک کنیم که خالق هستیم، وقتی که کمبود رو میبینیم، نبود یک چیز رو میبینیم، آدم ها اکثراً با نبود یک چیز خودشون رو تعریف میکنن، ایدنتیفای میکنن. مثلا یه زمین خالیه، ما بدبختیم، خونه نداریم، سقف نداریم، کسی جایی نیست که الان از ما مراقبت کنه فلان و اینا. کمبود رو میبینه، این حرفا رو میزنه و خودش رو آدم پایین و حقیر و اینا میبینه. یکی دیگه که اگه بدون خالقه کمبود رو میبینه، تضاد رو میبینه و باش خودش رو تعریف نمیکنه، میگه من یه خونه میسازم. یه نفر اولین بار خونه ساخته، یه نفر اولین بار موبایلی که این میکروفونی که جلوی یقه منو جلوی صورت تو رو ساخته. درسته؟ کمبودش رو دیده، به جایی که در کمبودش بره، به جایی که در تضاد فرو بره، خلق کرده. یعنی تشخیص داده به اون منبعش، به اصلش، حالا هر چی که ما باور، هر کی باور، خدا، الله، خداوند، پروردگار، داو، چی، هر کی هر چی باور، به اون خلقی که هست، خالقی که هست، وصل شده و خلق کرده. نیست،
خودم راشو میسازم. الان من یه تئاتری نوشتم در مورد خشونت خانگی و به زودی هم اجرا میریم. الان نمیخوام در موردش صحبت کنم، ولی هی به من گفتن یه زن میرل ایسترن فلانه که چی؟ بابا من همیشه میگه توی برفی که جلومونه اگه جا پا نیست بالاخره باید یکی جا پا بذاره تا بقیه تو اون جا پا بذارن. درسته؟ من به تضاد نگاه میکنم و به خالقی که هستم نگاه میکنم، به جایی که هیچ کس که نیست، نیست که نیست، در تضادش فرو نمیرم. یه انالحق ریزی هم میزنیم وسطا، یه حلاج درون. حلاج رو میشناسی؟ حلاج یک عارف بزرگ ایرانیه که در دوره عباسیان زندگی میکرده، در دوره خفقان اون موقع، و به این نگاه و شناخت میرسه که اون خداست، بخشی از خداست، و در یک دوره‌ای انالحق میزنه، میگه من خدام، و شروع میکنه به آگاه سازی. سفر زیاد میره اینور اونور، چندین سال 7-8 سال مجبور به مخفی شدن میشه چون حاکمان وقت میخواستن بکشنش. چندین دوره مختلف در زندان میفته و نهایتاً سنگسارش میکنن و بهش میگن که عشق چیه؟ میگه امروز میبینی و فردا و پس فردا. روز اول سنگسارش میکنن، روز دوم بدنش رو در معرض آفتاب و اینها میذارن و روز سوم به بدترین شکل مثلا میخوان به خاک بسپارنش. میگه عشق اینه، این شکلی. و تو هم الان راجع به خالق بودن خودت صحبت میکنی، میگم یه انالحق ریزی. ما ببین همه هستن، نه که من میدونم، متوجه میشم. ما در تمام ادبیات ایران اگر دستخطی از حلاج وجود داره منسوب به حلاجه، چون در اون مقطع حاکم‌ها کتاب‌های حلاج رو آتیش می‌زدن. زبانم زبان عربی بوده دیگه، همه منسوبه. خب ولی اون زمان کجا، الان کجا؟ ما ضرب المثل داریم، میگیم چند مرده حلاجی، یعنی مردونگی و پایمردی و رو هدفت وایسادن رو به حلاج وایسادن میگیم چند مرده حلاجی. اینقدر تاثیر داره. قصد، کسی که قصد کرده. بله. درست. پادکست داری؟ خودت راجع پادکستت صحبت کن. حتما. من یه بیزنس پارتنر دارم به نام تورنج کیوان. تورنج هم یک دختر ایرانیه، کانادا بزرگ شده، بازیگرم هست. اون 10 سال توی بالیوود بوده و الان حدوداً 1 سالیه که سکونت داره توی لس آنجلس و اینجا کار میکنه. و ما دنیای مشترک خیلی زیادی داریم، من نظر که دوتامون دختر ایرانی هستیم و بازیگریم و خیلی توی دنیای حالا چیزایی که بهمون کمک کرده، بهش بگیم توسعه فردی، مثلا بهمون کمک کرده، خیلی اون فعالیت داشت. منم همینطور اومدیم کنار هم و یه کمیونیتی زدیم به نام جوی کالچر، فرهنگ سرور، چون همه چیز یک فرهنگ و یک چیز شرطی شدگیه. و الان پادکست داریم، یوتیوب داریم، ویدیوهای خیلی مختلفی داریم توی اینستاگراممون. الان جدیداً یه دوره بیرون داریم، دوره شناخت من برتر، که ما حدوداً اول همینجور اومدیم آنلاین به یاد دادنش شناخت من برتر رو، و تا الان 500 تا استقبال کننده داشتیم و دیگه گذاشتیمش آنلاین، دیگه هر کسی میخواد بره بگیره و گوش بده بهش، شناخت من برتر. و کل ویدیوهامون و پادکستمون این هست که یه اتفاقی برامون افتاده، یه درسی ازش گرفتیم، همش داستانهای خودمونه. چه خفنه. آره اینجوری درست تره انگار. یعنی من فکر میکنم که هرچی آدم خودش لمس میکنه یه جور دیگه بیانش میکنه. من یه موقعهایی
مثلا برای رفیقام یا تو اینستاگرامم یه شعر میخونم و خودم 50 بار میبینمش، به صورتم دقت میکنم، به خدا میگم چرا علی مثلا اینو اینجوری من نه هی میگم چرا اینو شد اینجوری شدم؟ کردی، چرا اون اینجوری شد. و یهو یادش میفتم که آها آقا این مال یه غمیه توی زندگیم چشیدمش، با همه وجودم چشیدمش. چون من معتقدم بعضی از زخم‌ها توی زندگی ممکنه درمان بشن اما جاش میمونه. سعدی یه بیتی داره، خیلی بیت عجیبیه، میفرماید که من خیلی سعدی رو دوست دارم به خاطر همین میگم، میگه عشق داغی است که تا مرگ نیاید نرود، هر که بر چهره از این داغ نشانی دارد. اصلا تو جونم میشینه یه موقعی میگم بابا تو چی کار کردی سعدی، لامصب دیوونه کردی ما. آره. بعد به خاطر همین وقتی بعضی از چیزا رو میخونم میگم آها این برای اونه که انقدر رو خودم داره تاثیر میذاره، چون لمسش کردم. به همین جهت میگم وقتی آدم یه چیزی زندگی میکنه تاثیرش تو کلامش وقتی بیانش میکنه خیلی بیشتره و این خیلی خفن و بامزه است که تو از خودت بیشتر میگی و تجربیات. اصلا اینی که میگن شاید من تصویر تو رو به یاد نیارم، صدای تو رو به یاد نیارم، حتی صدا تو به یاد نیارم، ولی حسی که در من ایجاد کردی رو به یاد میارم. این اونه دیگه، چون با تجربه همون یک حسه و اگه این حسه به حس تو بچسبه و بدونن همدیگر رو. صدا تو مثلا صدا خوشگله رو میندازی بیرون یه موقع عزیزم سلام چطوری؟ حالا چطور؟ یه موقع این کارا رو میکنه باهاش؟ جون علی؟ نه تو رو خدا راست؟ نه کلن صدا خوشگله به جون علی. میبینی برای خودم چی پپسی باز کردم؟ نه من صدا یه ویدیو بچگی من اصلا 6 سالمه، هی میخوام برم اونور دوربین و میگم منم بیام اونور دوربین، من میگم این خیلی این صدا نباید یه صدای بچه 6 ساله باشه. نه من همیشه خب صدام، من قبل لهجه‌م خیلی شیرازی بود، خیلی طول کشید. این ویدیو رو که اگه بهمون بدی که باحال. ویدیو رو داری میبینین؟ چیکار داری میکنین میخندین اونور؟ چه خبره؟ اونور یه شعر شیرازی میخونی؟ حالا که خیلی شیرازی بودی؟ شعر شیرازی بلد نیستم. امکان نداره. من بلدم. چطور تو بلد نیستی؟ نه بخون تا ببینم کدومو داری میگی. یه شیراز میگن ناز بسه افتو جنگش، قلبا رو گرن میزنه به هم تیرشه تنگش، بلبل تو کوچا تو پس کوچا غزل میخونن، شعرای تر حافظ میریزه از لب چنگش، اونجاست که میگن چقدرم خونسا بدون هیچ ریاکشنی داری میخونی. هیچ فیشیال اکسپرشنی نداری. چی بروز چیکار کنم راز دلشو میشنفی از جلنگش. خوبه؟ چه خوب بلدی. نه من بلد نیستم واقعا. نه چه یه همومی نمیدونم از بلد نیستم، میخوام نمیخونم چون بلد نیستم. جینگ و جینگ ساز میارون از بالای شیراز میار. ولی لهجه نداره این داره؟ چی؟ با لهجه نمیخوننش، میخوننش؟ اینو شازده دوماد ناز نکن که نومزادت با ناز میاد. نومزادت آره کلمه ها شیرازیه. آره یار مبارک بادا ایشالا مبارک بادا. و قانون زبان و لهجه شیرازی رو بلد نیستی قانوناشو؟ نه لهجه شیرازی رو کاملا بلدم حرف بزنم، هر موقع که بخوام، هر طوری که بگی بلدم، ولی بخوای برای شعر بخونم نمیتونم. تو این شکلی اومدی تهرون؟ آره همینجوری اومدم تهرون رفتم کلاس استاد سمندریان، تازه به عنوان یکی از جوانترین شاگرداش تو 16 سالگی قبول شدم. همینجوری، ولی لهجه‌مون 1 سال طول کشید تا بیافته.
شیرازی ها، اصلش. چه بلایی سر خودت آوردی؟ خیلی خیلی، یعنی من بعضی وقت که این 300 سال زندگی کردی. چیکار کردم؟ میگم 300 سال زندگی کردی به جای 30 سال زندگی. آره یه موقعی آره. آره. خب من یه سری سوال عمومی دارم. چه آهی کشیدی؟ یه روز به هم زنگ بزنیم آه بکشیم. خیلی خوب. آره آه قربت، ولی هنوز یه چیز دیگه است. یه خوره بگو. من میبرم، من تو یکی میبرم. یه مسابقه دیگه بذار. این الان آه قربت که گفتی، میدونی یاد چی افتادم؟ چند روز پیش که رفیقام یه پستی گذاشته بود، میگفت که بچه یه خوره کمتر مهاجرت کنین. مثلا چند وقت پیش بود که قرار بود بمونیم و کشور رو بسازیم، الان چی شد یهو هممون داریم میریم؟ این موج عجیب و غریب ناامیدی که جاری شده. حالا میخوایم مهاجرت کنیم باشه، ولی اینقدر سریع نه دیگه، چون احتمالاً در یه دوره ما با یه عده آدمی چون مثلا آدمی مثل من که نمیخواد هیچ وقت مهاجرت کنه و نمیکنم این کارو، بهم خوش میگذره اینجا و ذکری. ولی مثلا میدونی چی میگم؟ خیلی چیز سخت و تلخیه که این حجم بالا از جوون با استعداد و اسمارتمون دارن میرن و ما هم تلاش میکنیم که برن. وحشتناک، ناامید کننده است، غمگین کننده است و مسئله اینه که هیچ کدوم به دمپاییشون هم نیست، اصلا براشون اهمیت نداره که این همه جوون دارن ناامید میشن، غمگین میشن، ایده هاشون، خلق هاشون، خلاقیت هاشون رو دارن از کشور میبرن و بعد برن اونجا غربت بکشن. بعدم بیا اینجا ببین انقدر بچهای اصلا، حالا من همین شهر لس آنجلسم، همه من که بنداز دور، کلا بقیه رو که دارم نگاه میکنم انقدر همه با استعداد، همه فعال، همه تو الان یه کتاب چیز هست، وقتی میخوای اینجا بیمه بگیری یه کتاب بدم میگن دکتر تو انتخاب کن، قسم بهت میخورم این بحث 7 سال پیشه. من عکس گرفتم اون موقع برای مامانم اینا فرستادم، از هر صفحش اگر 50 تا دکتره 30 تاش ایرونیه. از 50 تا دکتر تو هر 2 صفحش، این عکسو پیدا کنم واسات میفرستم، 30 تاش بیشتر ایرونیه. هر ورقه میزنم تو هر شهر چون لس آنجلس تیکه تیکه از شهر دیگه، شهرها رو به معرفی میکنه که مثلا شرمنوکس میخوای، مثلا نورت هالیوود میخوای، هالیوود میخوای، همش اینجا میری همه وکیلا، هر جا میری همه ایرانیان، همه موفقن، همه دارن کار میکنن، همه دارن. خود چرا همین خود ایران اتفاق نیفته؟ من رفیقم تازه از کانادا اومده بود، میگفت که ما رفتیم یه پارکی توی تورنتو، 90% آدما داشتن جوجه و کوبیده میزدن و ایرانی بودن و نشسته بودن. آره تورنتو که دیگه خیلی ایرانی داره، کانادا ایرانیاش خیلی زیاده. آره میگفت من اصلا اونجا فارسی حرف میزدم کارم راه میافتاد. اینقدر حقیقته. غمگین کننده است، ناراحت کننده، غمگین کننده. یه خورده از اون روزای اولی که مهاجرت کرده بودی و اون حس غربت بگو که یه خورده اگه دوست داری راجبش حرف بزن. هنوز داریش؟ 7 سال ایران نیومدی آره؟ 7 سال ایران نیومدی آره؟ 7 سال ایران نیومدم، کلنم الان 12 ساله که مهاجرت کردم. یه ذره بگم شهر لس آنجلس یه ذره اون قسمت غربتم رو آروم کرد، چون بالاخره دیگه تصمیم گرفتم اینجا بمونم بعد از این همه جابجایی و شهرش هم عین شیرازه، خشک و نخل و یاد خود شیراز میندازه و آدمای چیل و ریلکس و یه
یه چیزی که خیلی مهمه به نظر من برای آدمای مهاجر اینه که خب تو یه دفعه هر چیزی که میدونی رو از دست میدی. هر چی که برات آشناه میگه خداحافظ، حالا بفرمایید یه جای جدید. و قبلش هم تو همین پادکست داشتم گفتم همین ترس بزرگ ما آنون، ناشناخته است. یعنی کاملا وارد یه جای ناشناخته میشی و تو ناشناخته خیلی راحت میشه که امیدت رو از دست بدی، چون هیچی خیلی زمان میبره که آشنا بشه و تو ریلکس کنی و مقاومتت بیفته. و یه استادی یه بار یه چیزی به من گفت من هیچ وقت اینو از یاد نبردم و این خیلی به اول مهاجرتم بهم کمک کرد. گفت که آنوشا، unknown، ناشناخته یعنی میخوام غافلگیر بشم، غافلگیرم کن و این باعث بشه که امیدت رو از دست ندی. و من هر روز صبحی که بلند میشدم وضعیت خون و زندگی داغون، یه جای خیلی بد زندگی میکردم و حالا کارم هم اصلا خوب نبود و اصلا بلد نبودم چوری وارد صنعت بشم و هیچ کس هم نمیشناختم و رابطه من که دیستنس بود به در نمیخورد و دوستم نداشتم. تنها چیزی که مثل یه ذکر یا مانترا بهش میگن با خودم تکرار میکردم همین بود که میخوای غافلگیر بشی، میخوای سورپرایز بشی، یا بگو که سورپرایزم کن و بگذار، نه که فقط اینو بگو، بگذار که برات رسوخ کنه. مثلا حتی یک لحظه آسمون باشه، حتی یه ابری باشه، خورشیدی که روی صورتت میتابه، بگذار که توی دریافت قرار بگیری. و این دورهای اول ماها و شاید هم میگم سالهای اول مهاجرتم خیلی این رو با خودم تکرار میکردم که من غافلگیر میشم و اجازه میدم که اتفاق بیفته، چون همش هنر اجازه دادنه، همه زندگی هنر اجازه دادنه در واقع. بله. یه آهنگی هست دیشب داشتیم گوش میدادیم، گفتم این آهنگ کانادا رفتنه، تا از تهران رفتن به سمت فرودگاه برای کانادا. شعرش اینه، میگه عزیز بومی ای هم قبیله رو اسب غربت، چه خوش نشستی تو این ولایت ای با اصالت. تو مونده بودی تو هم شکستی، تشنه و مؤمن به تشنه موندن، غرور اسم یار ما بود. اون که سپردی به باد حسرت، تمام دار و ندار ما بود. کدوم خزون خوش آواز تو رو صدا کرده ای عاشق، که پر کشیدی بی پروا به جستجوی شقایق. کنار ما باش که محزون به انتظار بهاریم، کنار ما باش که با هم خورشید و بیرون میاریم. بعد ادامهش هم با مزه است که هزار پرنده مثل تو عاشق، گذشتن از شب به نیت روز، رفتن و رفتن صادق و ساده، نیامدن باز. اما تا امروز خدا به همراهت ای خسته از شب، اما سفر نیست علاج این درد. راهی که رفتی رو به غروب، رو به سحر نیست شب زده، برگرد. کدوم زن توی تاریخ وجود داره که شما دوست داشتین جاش باشین؟ هیچ کس نیست که بخوام جاش باشم. نه جاش، نه ای که حال زندگی خودم خیلی خوبه گل بالا یا این برداشتم نکنن، نه، ولی هیچ کس نیست که بخوام جاش باشم. مثلا آدم یک قسمت هایی اون وجودی یک نفر رو میتونه خیلی دوست داشته باشه و مثلا خیلی الهام بخش باشه واسش. مثلا وقتی ویدیوهای خانم ایران درودی رو نگاه میکنم که با چه اقتداری و ثباتی بر اون حسش صحبت میکنه، خیلی برام جذابه، خیلی. ولی اگه بخوام این کلی بخوام نگاه کنم مثلا جایی که زندگی یه نفر دیگه باشم، نه اصلا هیچ کس نیست. امیدوارم کسی هم این حس رو نداشته باشه حقیقتا. خب پس خانم ایران درودی برات ایده بهت میده و این اقتدارشون رو دوست داری، اما هیچ زنی در تاریخ نیست که دوست داشته باشی جاش باشی. چه ویژگی و صفتی از مادرت در خودت داری؟ پشتکار. مامان من اصلا بنبست
نمیشه، نمیتونی، اصلا نمیدونم اصلا تو سیستمش فکر کنم همچین چیزی لود نشده، کلا تو سیستمش همچین چیزی ترجمه نشده و خیلی هم به من اینو بیفته توی وجود شهودت بگه اینو میخوای باید تجربهش کنی، یعنی همچه حالتیه. دلت برای دستپختش تنگ نشده؟ چیه؟ دلت برای غذاهاش تنگ نشده؟ غذای مامانه؟ نه دیگه این در رو باز نکن دیگه الان. چرا این کارو میکنی؟ میخوای گریه کنم؟ اینو میخوای؟ من به خدا هیچ وقت نخواستم اشکی کسی دلتنگی که خیلی دلتنگی، من وقتی که فهمیدم دلتنگی چیه خیلی سعی کردم که از اون جایی که فهمیدم دلتنگی چیه، دلتنگی اون لحظاتیه که دلیلی که ما دلتنگ میشیم اینه که کامل یک چیزی رو حیاتش نکردیم، میخوایم اون قسمت های وجودمون که نبود، تو فکر بودیم، حواسمون نبود، شاکر نبودیم، حالا هر انرژیش هر چی بود که در مقابل رفته بود و دوست داریم برگردیم و دوباره کامل حیاتش کنیم. منم کوچیک بودم، سنم پایین بود که اومدم بیرون، خیلی موقع تو ذهن بودم، خیلی موقع توی شرط شدگیم گیر کرده بودم و وقتی برمیگردم نگاه میکنم چرا دلتنگ خیلی هستم، دلتنگ شیراز، دلتنگ مام بابام، دلتنگ خانواده‌ام، خیلی ها رو ندیدم، ولی از اینجایی به بعد که فهمیدم سعی کردم حیاتم و زیستم رو کامل کنم که این اتفاق نیفته، چون حسه چروکیه. آره من اون حسه رو نمیدونم چروکه یا هرچی، ولی من اون موقعی که از کاشان اومده بودم تهران یه روزایی با همه وجودم دلم میخواست که یه چای با مامانم بخورم، بشین با هم حرف بزنیم و هیچ چایی واقعا اون مزه رو هیچ وقت تو هیچ دورانی به هم نداد. امیدوارم که زود ببینیشون و برات کلم‌پر و شیرازی درست کنن. من قلیه دوست دارم. قلیه برات درست کنن. قلیه درست کنن. آش کارده درست کنن. آخ همش هم بلدی. بارکلا. آش شیرازی صبح. اونو که نمیشه. اون فقط اون مال سبزی خود شیرازه، نمیشه. آره. بعد بیاره دیگه با خودش برات بیاره. میخوای بپرسی از بابام چی یاد گرفتم؟ آره همینو میخواستم بپرسم. بابام یه اخلاق خیلی خوبیه که توی خودش تمرین داده. اوتو میخواد بزنه، بوق میزنه، تایید داره میکنه حرفمو. آره درست داری میگی. درسته، باباش درست گفته، باباش درسته. درسته. چون همه صفات ها تمرین کردنی هستن. ای وای این یارو عصبیه. یه چوبی چماقی چیزی ورده بزن تو سرش. میدونی که ما برخورد منطقیمون این شکلی دعوا. دیدی و تصادف که میشه تو ایران دعوا میشه، انگار از عمد اتفاق افتاده. آره اصلا یه چیز چی گفتم؟ صفات ها تمرین کردنی هن. همه صفات ها، هر چیزی که در آدم ها وجود داره فقط تمرینش کردن، چون باش به دنیا که نمیایم. بابای من یه صفت خیلی خوبی که توش هست، یه اخلاق خیلی خوبی که هست، خیلی راحت بلده که اگه یک مقاومتی ایجاد میشه، بحث جدل حس خوبی نیست، همش مقاومته، چون همش یه انرژیه که قفل شده. بلده که با یک چیزی در طبیعت، مثلا بریم راه بریم بدون که حرفی بزنه، بریم یه آتیش روشن کنیم، بیا با من دیگه بریم یه ذره پیاده روی، با یک چیزی که با طبیعت وصله، به صدای اینه گوش بده، مقاومت رو میندازه. و وقتی که ما خنثی میشه اون انرژی، وقتی مقاومت میفته خنثی میشیم و تو خنثی شدن میاد صحبت میکنه باهات. وقتی که انرژی ها خنثی، اون انرژی گارده نیست، گارد نگرفتی، دفاع نیست، تو خنثی باهات صحبت میکنه. و این باعث شد که من همیشه رابطه‌ام با بابام خیلی خوب باشه. فایت هم میکنی ها؟ ارتباط شدیدی که با طبیعت داره. الان چیزایی که مثلا من میرم علمی میخونم، که مثلا یه کسی مثل یه معلمی هست مثل ویم هاف که یاد میده چجوری با آب سرد
خودتو شفا بدی با آب سرد، مثلا چجوری اصلا چربی از بین میره، با آب سرد چجوری تومور از بین میره. خیلی عجیبه. این فرد باید فالو نمی‌کنی فالو کن. ویم هاف. من بابا مثلا اون موقع خیلی کوچیک بودیم میگفت بریم تو آبشار مثلا آب یخ دوش بگیریم، بلشیم صبح زود فلان. اینقدر ارتباطش با طبیعت و خودش وصل و عجینه که خیلی راحت همیشه وقتی یه مقاومت ایجاد میشد بلد بود چجوری مقاومت رو بندازه. متوجه. خدا نگرشون داره. من اینو تمرین میکنم، اینو ازش دارم سعی میکنم تمرین کنم یاد بگیرم. خدا نگرشون داره پدر مادر بزرگوار رو. میگم فایت هم خوب میکنی ها، یهو گرفتی. دیگه توقع داری تنها باشم، دختر باشم، فایت نکنم؟ یه بار توی انگلیس توی خیابون هفته سومی که تو انگلیس بودم توی محله خیلی بدی بودم، نمیدونستم هیچی، نه بهم فیزیکی حمله شد. هنوز جاش روی دستم هست که نمیدونم. اوه چاقو خوردی؟ نمیدونم چی دستش بود، هنوزم نمیدونم. از پشت یه نفر دستش گذاشت روی دهنم و بلندم کرد. حالا اینو میگم حالا میخوام مهاجرت کنم نترسم. من بلد نبودم، جی پی اس نبود، موبایل نبود، هیچ کس. دنبال یه جا میگشتم، یه اتاق میگشتم که یه جا رنت کنم و بهم فیزیکی علنا حمله شد و فایت بلد بودم که ولم کرد. یه موبایل نوکیا دار دنیا داشتم اون موقع، اینو جوری شکوندم تو سرش و جوری دست و پا میزدم. من اصلا همه دهنم پر خون بود، سیاه بودم، کبود بودم، همه اینا رو، ولی قشنگ فایت بک کردم. بعدم بهت بگم به طور عجیبی فکر می‌کنم ژن مادر بزرگ مامان بابامه، خیلی قدرت بدنی بالاه. فکر کنم توقع نداشت، ولم کرد. بعد از مثلا 30 ثانیه 40 ثانیه دست و پا زدم ولم کرد. منم دویدم به سمت مترو، اونم دوید اینور. ولی فایت بلدم بود. فوشم دادی که دیگه خیالم راحت باشه. فوش نبود دیگه. فوش دادم که رفت. آره با فوشای ایرانی همیشه جواب میده. فوشای ایرانی بهت میدم. شما اگر رفتین خارج و مشکلی براتون پیش اومد با فوش ایرانی فوش بدی. فوش فارسی. آره پکیج بفروشیم، پکیج فوش فارسی. فوش فارسی جادو میکنه. با علی و آنوشا. میخوای کلابریت کنیم؟ پول در میاد توش. خب خودتو موفق میدونی؟ خیلی خودمو موفق میدونم. البته شاید الان زندگیمو نگاه کنم آدم بگن به خاطر اتفاقایی که تو زندگی افتاده، مثلا نمیدونم. من موفقیت رو توی با یه مجله عزیز دیگه هم مصاحبه داشتم، اونجا هم گفتم من موفقیت رو توی اعتمادی میبینم که ایجاد میکنم با آدمای نزدیک دورم و حالا هر کسی که منو میشناسه. تمام اینتنشن من، یعنی نیت من، چون همه چیز زندگی در واقع power of intentionه، قدرت نیته، چون یک فضای توی وجود باز میکنه. نیت من ایجاد اعتماده، چون گاردن میفته، اون دفاعت میفته و در آسودگی میتونی کلامت رو، اون چی که به زبون میاد با راحتی بگی و اجازه بدی اشتباه کنی. اجازه بدی که اشتباه کنی. من میدونم آدمای دورم دارم که میتونن کل زندگیشون رو به من بسپرن و آب تو دلشون تکون نخوره و این اوج موفقیت منه برای اعتمادی که ایجاد. چه بامزه این چه جمله گفتی. منم راجع به رفیقام یه موقع میگم، یه موقعی مثلا میگم مثلا من 5 نفر آدم دارم که با من حاضرن بیان کره ماه، با من حاضرن هر جای دنیا زندگی بکنن و بدون من هیچ جا براشون زندگی شکل نمیگیره. من این 5 تا رو تو هیچ شرایطی ولشون نمیکنم. یه ارزشم برام. چه ویژگی زنها دارند که مردها نمیدونن؟ چه ویژگی زنها دارن که من نمیدونم ویژگی باشه که مردها ندونن، ولی میتونم بگم من میدونم. ولی چیزی که چیه؟ خب چجوری من میدونم مردان؟ ولی من یه چیزی بهت بگم. یه ویژگی در مورد زنها وجود داره که مردها نمیدونن، که مردهای کمی میدونند. اجازه بده من بگم و مردهای زیادی بدونن. لا بده بگو. ببین
چجوری بگم به زن و بر نخوره؟ خدایا تحسن میکنن میریزن بیرون، سر علی ضیا رو میخوایم. نه ببین، ما مردا شکل کار نشون میدیم آدمای عاطفی نیستیم. خب چون احساس میکنیم عاطفه قدرتمون رو کم میکنه. میخواستم دقیقا همینو بگم. نه بابا، میخواستم بگم که ویژگی نیست که مردا ندونن، ولی یه چیزی ازشون دزدی شده. خواستم اینجوری بگمش. بگو همینه. بگو ادامه‌شو تو بده دیگه. نه من خیلی برام جالبه که اینو گفتی. به نظرم ازتون دزدی شده، از مردا دزدی شده. جامعه، فرهنگ، همه چیز دارن علنا ازتون میدوزن و دست به دست ناآگاهانه هم جنس زن هم جنس مرد اینو داره جلو میبره که اگه مردا عاطفه‌شون نشون بدن یعنی در قالب ضعفه، در صورتی که سیستماتیک تو سیستم شما هست، نهادینه شده که بتونی احساساتتون نشون بدین، گریه کنین، هرچی نشون بدین، اون قسمت آسیب پذیر رو نشون بدین. در واقع آسیب پذیری اوج قدرت انسانه، چون کودکان آسیب پذیرن، حیوانات آسیب پذیرن و ما اون معصومیت رو در اون آسیب پذیری میبینیم. آسیب پذیری میشه موقعی که مثلا من تو ماشین دارم با دوستم میرم، شب داریم برمیگردیم، یه کانورسیشن، یه مکالمه خیلی دپش با هم داریم، به خاطر اینه که دوتامون در آسیب پذیری، بهش میگم vulnerability، قرار میگیریم. یعنی تو نمیخوای به من حمله کنی و منم نمیخوام به تو حمله کنم و اجازه میدم که آنچه که هستم رو به تو نشون بدم و همچنین. خانم انوشا اگر یه اصطلاح دیگه انگلیسی اگه میشه یادمون بدین که کاربردی باشه تو ماجرا. واندل بلوم چی بود؟ vulnerability خیلی کلمه خوبه. یه کتابی هم هست در مورد همین آسیب پذیری، مال برنی براونه، بخونن اگه دوست دارن، چون میفهمی اوج قدرتت. بچه‌ها این موبایل منو باید خاموش کنید. مردا ازشون دزدیده شده. دفاع هم نمی کنید از خودتون که مثلا نه این قسمتی از وجود منه، من میخوام حیاتش کنم. شما هم همه سری میرین تو قالب اینه که من میخوام ضعیف نباشم. بذار من 2 بیت شعر بخونم برات. میگه اولین دیدارمان یادش به خیر، فکر کردم نیم پنهان من است، با خودم گفتم که بنشین و ببین شیشه عمر تو دست این زن است. من که تکلیفم همیشه روشن است، قصه تلخی که درکش ساده نیست، آن که عمری دل به عشقش داده ای، با تو مثل دوستانت دشمن است. بله، قصه تلخی که درکش ساده نیست. ما مردا این شکلی هستیم. خب اگه میتونستی جنسیتت خودت انتخاب کنی، پسر میشدی یا دختر؟ دختر. مطمئنی؟ ما خلق میکنیم علنا. چرا بگم نه به همچی چیزی؟ فرض کن که آنوشا به جای اینکه سال 72 نه آنوشایی که الان سال 72 به دنیا اومده، خب میخواد یک صدایی رو به یه آنوشایی بده که سال 1402 به دنیا میاد. 402 الان، یعنی امسال. آره خب یه صدایی، آره یه صدایی برای ضبط کنم. آره یه حرفایی باید بهش بزنی. چی بهش میگی؟ براش 2 مانترا رو میخونم و این 2 مانترا رو میکنم، امیدوارم که بشه پرایمری استیتش، یعنی جایگاه اولیه ذهنش، وجودش. یکیش مانترای هست که میگه قلبم منو میتپه، نفسم منو میکشه. این تمام همه این نگرانی و اضطراب و درشو نخواهیم باز کنیم، تو این خال تمام میشه. این اصلا دست تو نیست و هنر اجازه دادن رو باش تمرین میکنم. یکی اینو بهش میگم قلبم منو میتپه، نفسم منو میکشه. یکی هم میگم که مانترای و من اعتماد میکنم
همچون نوزادی در رحم که به زندگی اعتماد میکنه، چون تمام زندگی از فضای اعتماد میاد، مثل اون اینفنتی که توی رحم مادره و همه دنیاش همونه، در اعتماد قوتوره که همینه که هست، به همون فضا، به همون فرم، به همون انرژی در این بودنم اعتماد کنه. این دوتا رو بهش میگم. چه باحال. آره من خیلی کیف کردم باهات صحبت کردم و همچنین. ببین ایده اصلی این بود که خیلی قراره راحت، یه خیلی گفتگو حال کردم. بورینگ داشته باشیم، معنویت و اینا ولی یه گفتگو با پس قضاوت داشتی جلو. کار کنم دیگه. من پر از قضاوتم، من اصلا آدم بدی هستم، قضاوت های زیاد. دیدی چی کار کنیم بابا؟ حتی اینم خودش مقاومته، حتی این جملات هم مقاومت. تو انگلیسی بهش میگم منیپولیت کردن، یعنی میدونی یه کار اشتباه کردی میگی خب حالا من اینم، حالا من همه اینم، به جای پذیرش. ولی باش. ببین یه اصطلاح انگلیسی هم یاد بده، بذار امروز پادکستمون کاملا بشه. یه اصطلاح کاربردی. الان رفتیم تو کافه، یه کافی خواستیم، چی بگیم؟ اصطلاح انگلیسی بگم که کافی چی میگیم؟ اصطلاح دیگه جمله باید بگی can I have coffee؟ تمام شد رفت. همون دیگه can I have some coffee؟ دیگه چی میخوای؟ اصطلاح نداره دیگه. عالی شد. من زبانم خوب شد، خدا شد. شوخی کردم اینو به خاطر اینکه پولشو بفرست دیگه. اینجوری الکی من همینجوری زبانم خوب شد کلاسات این یه نمونه بود. میگه پولشو بده. پس چی؟ فکر کردی لس آنجلس ارزونه؟ ای خدا. خب اون خونت هم خیلی خوشگله به نظرم. خوشتم. اون در کمدو نمیبندی لباسا رو اینا؟ آخه کاش زودتر گفته بودی اون وقت. حالا این چه درد؟ این آدمایی که برات کار میکنن بگو به ما کمک کنن، یعنی چی؟ میخواستم همه رنگ بندی لباسا رو ببینن همه. آخ اون وقتا ولی خیلی هم تکون نخوردم، بکنم خیلی هم انقدرم بد نبوده. حالا بالاخره زوم میکنن روش دیگه. بچه‌ها زوم کنین رنگ بندی دق دل من باشه. این سمت چپت این چیز سبزرم چیه؟ ببخشید فضولی میگیرم. این چراغه. آها. Hey Alexa, turn on the light. زبون آدم میفهمه. تادا. اوه. اذیت نکن. خیلی علم پیشرفت کرده. مقصم. فکر کنم اینجاست پانی میشه، پانی نبود. خیلی خوشحال شدم. امیدوارم که خیلی زود شما رو ببینیم و پادکست معاشرت کنیم بیشتر و حرفای خوب بزنیم و امیدوارم که شنونده‌هات هم لذت برده باشن و حرفمون هم کسی رو ناراحت نکرده باشه، در مقاومت نبرده باشه و یه چیز خوبی از توش در بیاد دیگه. آره. ببین میدونی چیه؟ من به این فکر میکنم که واقعا این حرفایی که میزنیم که وسطش کلی شوخی میکنیم به جهت اینکه برای بقیه خسته کننده نباشه، آدم‌ها رو و خودمون رو و خودم رو کمک کنه که یه قدم بیام جلو و این یه قدمه خیلی اتفاق مهمیه و امیدوارم که این اتفاقا برای بقیه بیفته. آره آمین. خیلی خوشحال شدم باهات صحبت کردم. مرسی که منو دعوت کردی. مخلصیم. ممنونم که اومدی و دعوت ما رو قبول کردی. مراقب خودت باش. حامی بازی‌ها در فصل اول مجموعه با قدمت بیش از 50 سال که در زمینه دارو و مکمل‌های تغذیه‌ای فعالیت می‌کنن، همیشه بهترین مجموعه بودن، هنوزم حرف اول رو در نوآوری و تولید محصولاتی با بروزترین فرمولاسیون در دنیا و ایران میزنن. محصولاتی مثل ولمن که میشناسینشون، ولومن خیلی شنیدیم اسمش رو، تو دوران کرونا ایمونیس که خیلی میتونست کمک کنه به
ایمنی بدن و کلی محصول دیگه. شما البته اگه بخواید محصولات دیگهشون رو داشته باشین و بدونین که چه محصولات دیگه دارن، میتونین برین سایتشون، اینستاگرامشون، اونجا همه محصولاتشون هست. پس اگه به سلامتیتون فکر میکنین برین به سمت ویتا بیوتکس. ما هممون اینجا تقریبا ویتا بیوتکسی شدیم.